سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حال دلتون خوش باشه و بدونید برای بهترین بودن فقط کافیه بهترین و بیشترین تلاشتون رو انجام بدید. اینطوری به بهترین نسخه از خودتون تبدیل خواهید شد. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، خرید و فروش، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. زلف آشفته و خی کرده و خندان لب و مست، پیرهن چاک و غزل خوان و صراحی در دست، نرگسش عربده جوی و لبش افسوس کنان، نیمه شب دوش به بالین من آمد بنشست. سر فراگوش من آورد با آواز حزین، گفت ای عاشق دیرینه من خوابت هست؟ عاشقی را که چنین باده شبگیر دهند، کافر عشق بود گر نشود باده پرست. برو ای زاهد و بر درد کشان خورده مگیر، که ندادند جز این تحفه به ما روز الست. آنچه او ریخت به پیمانه ما نوشیدیم، اگر از خمر بهشت است وگر باده مست. خنده جام می و زلف گرهگیر نگار، ای بسا توبه که چون توبه حافظ بشکست. خب دوستان، باید بگم که در این غزل حافظ از اومدن معشوق بر بالین عاشق و به تندی حرف زدن اون با یک تصویرسازی زیبا صورت گرفته و در واقع این غزل حاصل اندیشه و تکمیل افکار عده‌ای از شاعران قرن پنجم هست که حافظ از اون الهام گرفته. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه بخت و اقبال به شما رو میاره و موفقیت و پیروزی های زیادی در انتظار شما هست. اما باید بدونید درسته که به دست آوردن موفقیت کار آسونی نیست، اما چیزی که از اون سخت تره نگه داشتن موفقیت و استمرار در کارهاتون هست. سعی کنید کارهاتون رو به درستی پیش ببرید و به حرف کسانی که به شما خورده میگیرن، بهتون ایراد میگیرن توجهی نکنید. آرزوهای دست نیافتنی در سرتون دارید، آرزوهای محالی در ذهنتون هست و خیلی وقتها خودتون رو در افکار و این خیال پردازی ها غرق میکنید. قدری باید منطقی برخورد بکنید. چیزی که به نفع شما نیست و براتون اتفاق مثبتی رو در بر نداره بهتره رها بکنید. اینکه شما ساعتها افکار و زمانتون رو توی خیال پردازی بخواید بیهوده تلف بکنید، هیچ چیزی عایدتون نمیشه جز اینکه زمانتون رو هم از دست میدید. از این خیال پردازی ها میتونید ایده بگیرید در جهت بهتر شدن و در جهت پیشرفتتون، اما به صرف اینکه فقط فکر بکنید خب چیزی از پیش نمیبرید. قفل کارهاتون به دست خداوند باز میشه. فقط سعی بکنید به درستی کارهاتون رو انجام ببرید و ناامید نشید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه کسی پا به زندگی شما گذاشته که هر بار این شخص رو میبینید بیقرار میشید، بی خورد و خوراک میشید و شما از این بیقراری لذت میبرید. رفتارهای عاشقانه اون شخص به شدت شما رو شیفته خودش کرده و خیلی اوقات امور زندگیتون رو به این شخص سپردید و برای شما فرقی نداره که این عشق شما رو به کجا میرسونه و تهش چی میشه، براتون نتیجه مثبتی حاصل میشه یا خیر. حافظ داره میگه سعی کنید به خودتون بیاید، گول ظاهر انسانها رو نخورید، از خواب غفلت بیدار شید و سعی کنید در زندگیتون یک تحول جدیدی ایجاد بکنید تا زمانی که دیر نشده.
قدری با چشم باز به این شخص نگاه بکنید و اگر فکر میکنید آینده‌ای برای شما نداره و اتفاق مثبتی قرار نیست در زندگیتون بیفته، بهتره رفته رفته این شخص رو از زندگیتون حذف بکنید. چون متاسفانه در این راه شما از عقل و اندیشتون کمک نمیگیرید و به شدت تابع احساساتتون هستید که این اتفاق اگر بخواد بیشتر از این ادامه داشته باشه ممکنه موجب بدنامی شما بشه. بهتره با یک شخص با تجربه در این زمینه صحبت بکنید، شخصی که مورد اعتماد هست و ازش کمک و راهنمایی بخواید. در مورد نیت و هدف و کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ میگه زندگی مثل یک مبارزه برای بودن و هستی هست. پس برای اجرای این نیتتون باید تلاش زیادی انجام بدید. باید مثل یک میدان مبارزه بهش نگاه بکنید که برای ثابت کردن خودتون، برای به نتیجه رسیدن این نیت از هیچ تلاشی دریغ نکنید و همونطور که گفته شد موفقیت در انتظار شما هست، اما باید استمرار داشته باشید. دل سرد نشید چون هنوز یک راه طولانی در پیش دارید که باید در این راه اراده و تلاش زیادی داشته باشید. حافظ میگه اصولا شما فردی مردد هستید در تصمیم گیری هاتون. نمیتونید یک تصمیم قاطع برای خودتون اتخاذ بکنید و این باعث میشه که موفقیت های شما و پیشرفتتون به تأخیر بیفته. بین انتخاب هاتون نمیتونید انتخاب درستی انجام بدید و همش در شک و تردید هستید. دوستان، حافظ میگه خبرهای خوشی دریافت خواهید کرد که این خبرها زندگی شما رو تغییر میده. به مقام، ثروت یا چیزی که در ذهنتون هست خواهید رسید و اتفاقاتی براتون رخ میده که برای شما منفعت داره. دوستان، کسی رو از خودتون رنجیده خاطر کردید که حافظ داره بهتون توصیه میکنه مجدداً در صدد دلجویی از این شخص باشید، با مهر و محبت باهاش ارتباط برقرار کنید و در صدد جبران گذشته و اتفاقاتی که بین شما افتاده باشید و سعی کنید راه و رسم رفاقت رو در این مورد ادا بکنید. شاید این شخص ته دلش از شما رنجیده خاطر باشه و نخواد خیلی مثل قبل با شما رفتار بکنه، اما اجازه ندید دلخوری از شما در دل ایشون باقی بمونه. سعی کنید این کدورت رو هر طور که شده از دل ایشون رفع بکنید. دوستان، حافظ میگه افراد موفق همیشه زمانی که دیگران به عنوان یک شخص موفق ازش صحبت میکنن خودش میدونه که هنوز خیلی چیزها رو باید یاد بگیره و خیلی از تجارب رو باید کسب بکنه. اما افراد ضعیف افرادی هستن که میخواد دیگران به عنوان یک فرد موفق ازشون یاد بکنن و به دنبال این نیست که تجارب زیادی کسب بکنه، اطلاعات زیادی کسب بکنه و در خیلی از زمینه‌ها متاسفانه علی‌رغم اینکه اطلاعات کافی نداره اما خیلی اظهار نظر میکنه و دوست داره نظراتش رو به بقیه تحمیل بکنه. سعی بکنید در زندگیتون از این اخلاق دوری بکنید و حتی اگر در زمینه تخصص دارید سعی بکنید اطلاعاتتون رو دائما بروز بکنید. فکر نکنید شما خب در یک زمینه تخصص دارید و اطلاعاتتون کافی هست دیگه نیازی به مطالعه ندارید، نیازی ندارید که اطلاعاتتون رو بیشتر بکنید. اطلاعات شما هم باید با پیشرفت روز به روز بشه و در واقع از دانش جهان عقب نمونید. در آخر هم دوستانی که نیت خرید و فروش داشتن باید بگم هر دو براتون سودآوره و دوستانی که نیت ازدواج و طلاق داشتن باید بگم برای ازدواج یک راه طولانی در پیش دارید و طلاق هم
در حال حاضر براتون اتفاق نمیفته. دوستانی هم که نیت تحصیلی داشتن، حافظ میگه موفقیت برای شما پیش خواهد آمد، اما شما خودتون دارید کوتاهی میکنید. کار امروز رو به فردا میندازید که این شایسته شما نیست و توی درس خوندنتون، توی راه تحصیلتون کمی سستی دارید. این سستی رو از راه بردارید، بدونید که موفقیت از آن شما خواهد بود. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم با من همراه بودید. اگر ذره این چنل به شما حال خوب میده، فارغ از این که فالی که گرفته میشه با نیت شما مرتبط هست یا نه، و از اونجایی که این چنل متعلق به خود شما عزیزان هست، راحت ترین کاری که میتونید بکنید و به من انگیزه و انرژی بدید اینه که ویدیوها رو لایک بکنید، چنل رو سابسکرایب بکنید، کامنت انگلیسی بذارید که سابا نریزه و چنل رو به دوستاتون، عزیزانتون و هر کسی که دوستش دارید معرفی بکنید. این کار شما واقعا برای من با ارزشه و باعث رشد چشمگیر چنل میشه. ازتون ممنونم و به خدا میسپارمتون.